از چگونگی و کیفیت پارچه بافی ایران در دوره مادها مدرکی به جا نمانده، اما از نوشته‌های گزنفون چنین برمی‌آید که در دوره مادها پارچه‌های زیبا و بهتر از گذشته بافته می‌شده است. چنانکه کوروش هخامنشی تحت تاثیر زیبایی و کمال لباس مادها قرار گرفت و نزدیکان خود را نیز بران داشت تا مانند مادها لباس بپوشند. در حاشیه تابوت مفرقی که در کشفیات زیویه کردستان پیدا شده است، مردانی دیده می‌شوند که شبیه مادها لباس پوشیده‌اند. دور لباس آنها شبیه حاشیه‌ای از پشم است و نقش آن خالخال که گویی از پوست پلنگ است. درود دوستان، من ارسلان هستم. و منم بهاره. به کانال یوتیوب هیستوریکال خوش اومدید. منابع ما در این ویدیو کتاب‌های صنایع دستی کهن ایران اثر هانسبورگ، تاریخ تمدن و فرهنگ ایران از اسلام تا صفویه اثر احمد تاجبخش، سیری در هنر ایران از دوران پیش از تاریخ تا امروز اثر آرتور پو و فیلیپس آکرمن، قالی ایران اثر سیسیل ادوارد، میراث ایران نوشته آربری، تاریخ صنایع ایران اثر کریستی ویلسون، عصر زرین فرهنگ ایران نوشته ریچارد فرای، ایران، تاریخ، فرهنگ، هنر نوشته قمر آریان و همکاران، باستانشناسی و تاریخ هنر در دوران مادها و فارس‌ها اثر ویلیام کالیکان و هنر ایران نوشته آندره گدار می باشند. در ضمن مطالب این ویدیو به صورت یک مقاله به نام صنعت نساجی ایران قبل از اسلام توسط ما در مجله مطالعات ایران و اسلام دوره 1 شماره 1 شهریور 98 به چاپ رسیده است. اگر محتوای این کانال رو دوست دارید لطفاً کانال را سابسکرایب کنید و اگر یوتیوبتون فارسیه رو مشترک شوید کلیک کنید. لطفاً ویدیو رو لایک کنید و نظرتون رو هم در کامنت ها برامون بنویسید تا از نقاط قوت و ضعف کارمون آگاه بشید. پارچه بافی در دوره مادها و هخامنشیان در ایران ترقی فوق‌العاده‌ای کرده بود. بهترین دلیل آن لباس سربازان هخامنشی است که روی کاشی‌های رنگی مکشوفه در شوش نقش شده و اکنون نمونه‌های متعددی از آن در موزه لوور موجود است. از زمان هخامنشیان هنر بسیار دامنه‌دار نساجی در ایران وجود داشت و جهانیان لباس‌های فاخر شاهان هخامنشی و کرک مخصوص ایران را همه جا می‌شناختند. قصر پادشاهان این دوره دارای پرده‌های زیبا و رنگارنگ بوده و لباس سربازان جاویدان که در حاشیه شوش نشان داده می‌شود دارای طرح و نقشه مفصلی است. گزنفون نوشته است که در شهر سارد یک کارگاه قالی‌بافی سلطنتی بود که فرش‌های مخصوص و منحصر برای دربار شاهنشاهی می‌بافته است. مورخین یونانی نوشتند بطلمیوس جشنی در اسکندریه برپا ساخته بود که تالارهای آن با فرش‌های خوشنقش و زیبای ایرانی زینت داده شده بودند. دستبافت‌ها، قالی‌های پشمی خوشبافت و گلیم‌های ایران در عصر هخامنشی از شهرت جهانی برخوردار بود. کشف کهن‌ترین فرش دستبافت از گورهای یخبسته پازیریک در سیبری از قرون ششم و پنجم پیش از میلاد شواهد تاریخی این امر را به اثبات می‌رساند. مهارتی که در بافت و مرغوبیتی که در تهیه این قالی‌های کهن به کار رفته است، بیننده را به شگفتی می‌آورد. گزنفون مورخ یونانی می‌نویسد ایرانیان فرش‌هایی داشتند که تنها شاه روی آن راه می‌رفت. در اوستا هم سخن از کفپوشی نرم به میان آمده است. از حفاری‌ها در آسیای مرکزی، پارچه‌ها، نمدها و فرشی به مساحت 4 متر متعلق به آریایی‌ها در سده 5 پیش از میلاد معروف به فرش پازیریک به دست آمده است. رودنکو این قطعه قالی بسیار قدیمی و بزرگ را که تاکنون محفوظ مانده را مورد بررسی قرار داده و بافت قالی مزبور را به ایران نسبت داده است. ما می‌توانیم فرض کنیم که قالی‌های نظیر آن در دوره هخامنشی بافته می‌شده است. بدون هیچ شکی این قالی ایرانی است. قدمت این فرش به دوره هخامنشیان می‌رسد. این قالی که تا حدودی سال مانده بود برای پوشش اسب به کار می‌رفت و در هر سانتی متر مربع 36 گره دارد. در عهد هخامنشی قالی‌های خوشبافت و خوشنقش ایرانی مشهور بود و بیش از سایر محصولات این کشور در جهان شهرت داشته است و به اطراف و اکناف دنیای آن روز مخصوصاً مصر، یونان و بیزانس صادر می‌شد. همچنین تولید پارچه‌های زربفت جهت پوشش و تزیین کاربرد داشت. سر جورج میگوید قدمت نامحدود قالی ایران بی آنکه ثابت شده باشد پذیرفته شده است. این شرقشناس مشهور و دانشمند ادبیات کهن
آثار نویسندگان کهن را برای اثبات وجود قالی در زمان کوروش که در تاریخ 529 قبل از میلاد درگذشته مدرک مناسبی می‌داند. قطعه‌های پشمی گلیم بافتی که شهبانوهای هخامنشی را به هنگام اجرای مراسم در پیش آتشدان نشان می‌دهد به دست آمده است و همانند این نقش را بر سنگ‌نگاره‌های تخت جمشید که شاهنشاه را در برابر آتشدان نشان می‌دهد می‌توان دید. فرش‌های ایرانی در دیده فاتحان ایران از اسکندر و یونانیان گرفته تا عربان، ترکان و مغولان ارزشی بزرگ داشته است. نه تنها فرش‌های پشمی بلکه شاهکارهای ابریشمی و نیز پای‌اندازهای نمدین مردم تنگدست مایه آرایش خانه‌های ایرانیان است. نوشته‌اند وقتی اسکندر به دیدن قبر کوروش رفت، ملاحظه نمود که تابوت طلایی او از فرش ظریف قشنگی پوشیده شده است. اسکندر مقدونی با همه دشمنیش با ایرانیان بنا به نوشته‌های مورخین از هنگام ورود به ایران تا هنگام مرگش لباس‌های زربفت ایرانی بر تن می‌کرد. همچنین نوشته‌اند که پارچه‌های زری، مخمل، پارچه‌های پشمی و کتانی ایران در دوره هخامنشیان بی اندازه مطلوب بود. اگر محتوای این کانال را دوست داشتید و تا به حال کانال را سابسکرایب نکردید، لطفاً کانال را سابسکرایب کنید. لایک و کامنت هم یادتون نره. پس از انقراض دولت هخامنشی و پیروزی اسکندر مقدونی، از نظر بسیاری از صنایع و هنرها از جمله صنعت بافندگی پیشرفت چشمگیری پدید نیامد. سپس به هنری که میتوان آن را هنر یونانی ایرانی خواند انجامید. این توقف صنعتی و هنری دو عامل دارد. یکی نفوذ تمدن و سلیقه یونانی‌ها در دوره سلوکی‌ها که موجب امحای فرهنگ و تمدن ایران و توقف هر گونه پیشرفتی در فنون و صنایع خاص ایرانی شد. دوم روحیه جنگجویی و جهانگیری پادشاهان اشکانی که هرچند افتخارات تاریخی بسیاری را سبب شد و در بعضی مواقع ناگزیر به جنگ بودند، با این همه پادشاهان این دوره را از پرداختن به این هنر، تشویق و تربیت صنعتگران و هنرمندان فارغ می‌کرد. اشکانیان در زمان اقتدار خود نساجان قابلی بودند و منسوجات پشمی و کتان بسیار عالی می‌بافتند. در این دوران ایرانیان واسطه تجارت پارچه ابریشم به امپراتوری روم بودند و توجه بسیاری به فراگیری تکنیک بافت پارچه‌های ابریشمی و صنعت نساجی می‌شده است. از دوره اشکانیان آثاری با اسلوب بافت مرکب به شیوه نقش‌اندازی با تارها، نقوش و طرح‌های ایرانی موجود است. اما این ابریشم‌ها احتمالاً در شرق ایران بافته شده است. تنها چند تکه از پارچه‌های ابریشمی ملیده‌دوزی و قلاب‌دوزی شده مربوط به اشکانیان در سوریه در ناحیه لولان در منطقه علیه مشرق ایران پیدا شده که در آن روزگار آخرین مرز ایران در شرق دور بوده است. یک نمونه فرشینه نیز از دوره اشکانیان با نقش‌مایه‌های ایرانی موجود است که موضوع آن جهان هستی است و بافت آن به گونه‌ای است که اولین بار در بافت فرشینه‌های پشمی آسیای مرکزی دیده شده است که بعدها این شیوه بافت در سطح وسیعی با عنوان پارچه‌های معروف به ایکات گسترش یافت و احتمال می‌رود که این شیوه از این منطقه سرچشمه گرفته باشد و اشکانیان صادرکننده آن بودند و یا می‌توان گفت که این شیوه پارچه بافی با رنگ‌های زیبا در سوریه در دوره اشکانیان رایج بوده است. به هر ترتیب این بافت از ویژگی‌های هنر بافندگی دوره اشکانیان است. در مشکین شهر آذربایجان گورهایی از روزگار اشکانی پیدا شده و درون آنها نشانه‌هایی از آن روزگار به دست آمده که از جمله آنها پاره پارچه است. این پارچه بخشی از لباس مرده است و آنچه باقی مانده بیش از 20 سانتی متر نیست، ولی همین اندازه خود نمونه بسیار مهمی است. رنگ‌های زرد مایل به نارنجی، سفید، قهوه‌ای و ارغوانی در آن به کار رفته است که امروزه در موزه تهران نگهداری می‌شود. از دوره اشکانی چند تکه پارچه ابریشمی با نقش درخت انگور، شاخه‌های پیش در پیش، تصویر مرغ خیالی و قوچ نیز به دست آمده است. اورلشتاین خاورشناس انگلیسی نیز قسمتی از پارچه‌های اشکانی را در شهر خوتن یافته است. سپاس از همراهیتون که تا پایان ویدیو با ما همراه بودید. اگر محتوای کانال رو پسندیدید لطفاً کانال رو سابسکرایب کنید. لطفاً ویدیو رو لایک کنید و نظرتون رو هم در کامنت ها برامون بنویسید تا از نقاط قوت و ضعف کارمون آگاه بشیم. حمایت شما انگیزه ما رو چند برابر میکنه
تا ویدیوهای بهتری رو از نظر کیفی و کمی براتون آماده کنیم و به اشتراک بذاریم. بهروزگار و شادکام باشید. تا ویدیوی بعدی.